سلام دوستای عزیزم، من شقایق هستم. به کانال یوتیوب من خوش اومدید. امروز میخوام فسنجون درست کنم، یه غذای اصیل، خوشمزه و پرطرفدار ما ایرانیا. با من همراه باشید تا مراحل درست کردنش رو با هم ببینیم. خب دوستان، ما برای درست کردن فسنجون احتیاج داریم به گردو که من از 400 گرم گردو استفاده کردم، رب انار یا رب آلوچه که من از هر دوشون استفاده کردم، 2 تا پیاز درشت، یه مقدار کم زعفرون، نمک و فلفل و زردچوبه، همینطور که میبینید مرغ که من از 2 تیکه سینه مرغ و 2 تیکه رون مرغ استفاده کردم. بریم با هم دیگه مراحل درست کردن رو ببینیم. خب ما تو مرحله اول با یه مقدار روغن شروع میکنیم مرغامون رو سرخ کردن. من یه مقدار به مرغا زردچوبه و نمک بزنم و شروع کنم مرغا رو سرخ کردن. یه توضیحی که میخواستم بهتون بدم راجبه که من مرغا رو اولش قشنگ تفت میدم و سرخش میکنم یه مقدار، به خاطر اینه که مرغا توی فسنجون وا نره. یکی از دلایلی که اگه دقت کرده باشید خیلی فسنجون رو با پرنده های وحشی، اردک و این چیزا درست میکنن، به خاطر اینه که مدت زمان پخت گوشت طولانی بشه و گردوها حسابی روغن پس بده. ولی ما اگه همین فسنجون رو با مرغ درست کنیم و قبل از اینکه شروع کنیم به درست کردنش مرغامون رو قبلش یکم سرخ کنیم و تفت بدیم، اصلا داخل خورش وا نمیره. من همیشه مرغمو قبل از اینکه آماده کنم تفتش میدم و یه مقدار سرخش میکنم. خب الان ما اجازه میدیم تا این مرغا یه مقدار تفت بخوره، بریم تا گردو رو آماده کنیم. خب توی این مرحله ما گردوهامون رو باید با غذاساز یا هر دستی که داریم خرد کنیم. خب من بهتون از نزدیک نشون بدم. ببینید گردوها با تقریبا این اندازه، بیام دوربین از جلو، گردوها باید تقریبا این اندازه خرد بشه، یعنی قشنگ هر چقدر گردوتون له بشه و آسیاب بشه و ریز بشه خیلی خوب روغن پس میده و لعاب میندازه. پس حتما باید گردوهامون رو خوب خرد کنیم. ببینید پیازارم انقدر خرد کردم و الان میذارم با این غذاساز تا حسابی خرد شه. خب پیازامونم آماده است. همینطور که میبینید ببینید پیازام من حسابی خرد کردم و الان آماده است. پیازام میریزم روی این گردو و کارمون تمومه. خب مقدار پیازی هم که له شده رو بهتون نشون بدم. ببینید انقدر پیازام حسابی خرد شده، مثل پیاز رنده شده دیگه، رنده ریز. الان که ما گردو رو آماده کردیم مرغامون هم آماده است و من مرغا رو برمیدارم. خب همینطور که میبینید این مرغا که یه مقدار سرخ کردم و برداشتم و الان میخوام ولی همین ظرفی که مرغا رو سرخ کرده بودم این پیاز و گردویی که میکس کرده بودم یه تفت میدم. این تفت دادن گردو خیلی کمک میکنه که گردوی ما هم روغن پس بده و هم خوب لعاب بندازه. حتما شما یک بار هم شده از همین روشی که من درست میکنم امتحان کنید. نمیدونم شاید خیلیاتون مثل من از همین روش درست میکنید فسنجونتون رو، ولی فوق العاده خوشمزه میشه. خب من سعی کردم دوربین بیارم جلو تا خوب نشونتون بدم. یه چند دقیقه، زیادم احتیاج نیست، یه چند دقیقه ما گردو رو حسابی تفتش میدیم. زمانی که گردو یه جا جمع شد یعنی الان آماده است تا ما آبش رو اضافه کنیم. خب
الان من بهش آب سرد اضافه میکنم. بهتر که آب سرد اضافه کنیم چون به گردویی که سرخ کردیم شوک وارد میکنه و باعث میشه که گردومون حسابی لعاب بده و روغن پس بده. الان که آبش رو ریختیم مرغامون هم بهش اضافه میکنیم. خب الان دیگه درشو میذاریم و اجازه میدیم یه 2 ساعت تا فسنجون ما یکم بپزه. خب تو این مرحله همینطور که میبینید 1 ساعت از زمان پختش گذشته و شروع کرده به روغن پس دادن و الان زمانش رسیده که ما ربش رو اضافه کنیم. من یه قاشق از این رب انار و رب آلوچه‌ای که داشتم و بهش اضافه میکنم. راجع به ربا بهتون بگم که اولش که ربو زدید یه تیست میکنید مزه‌شو، چون خیلی دوست دارن فسنجونشون شیرین باشه، یه سری دوست دارن ترش باشه و یه سری دوست دارن ملس باشه. مرحله اول که ریختید عجله نکنید، یه نیم ساعت زمان بدید تا ببینید که مزه‌اش چطوره، چون وقتی که ربو میریزیم 1 ساعت زمان میبره تا طعم اصلی ربو بتونیم بچشیم. پس عجله نکنیم و کم کم ربو بهش اضافه کنیم. حالا فرق نمیکنه اگه میخوایم که فسنجونمون ملس، شیرین یا ترش بشه. خب اینا همش بستگی به ربش داره. خب تو این قسمت 2 قاشق ربو من ریختم و الان 1 قاشق از این خورشتم بر میدارم و داخل این کاسه که ربو توش ریختم میریزم و این ربو حسابی مخلوط میکنم تا حل بشه داخل این آب خورشتم. از اونجایی که خب یه سری دوست دارن که فسنجونشون شیرین بشه میتونن تو مرحله آخر یه 2 قاشق شکر بریزن، ولی ربی که من استفاده میکنم تقریبا ملس میکنه، یعنی یه چیزیه که همه میتونن بخورن، نه زیاد ترشه و نه زیاد شیرین. ولی تو قسمت شمال کشور طرفای ما تقریبا همیشه فسنجون ترش و سیاه دوست دارن. من خودم به شخصه فسنجون ملس رو بیشتر دوست دارم. خب الان همینطور که میبینید حالا یکم دیگه میتونم بهش آب اضافه کنم، ولی تقریبا آماده است که اضافه کنیم به خورشتم. که الان هم میزنیم تا حسابی مخلوط بشه و بعد از نیم ساعت میتونیم بچشیم مزه‌شو، ببینیم که ربی که ما زدیم کافیه یا نه. تقریبا نیم ساعت از وقتی که ما ربش هم اضافه کردیم گذشته. من حرارتشو خیلی پایین آوردم و همینطور که میبینید حسابی روغن پس داده ولی هنوز جا داره تا بپزه. خب من الان میخوام این 2 تا رونی که تو فسنجون گذاشتم رو در بیارم، چون نمیخوام مرغی که داخلش گذاشتم له بشه. شما مثل من میتونید این کار رو بکنید و وقتی که 10 دقیقه یا نیم ساعت مونده، چون الان کاملا پخته، 10 دقیقه تا نیم ساعت مونده که فسنجونتون رو خاموش بکنید زیرشو، از دوباره این رون رو داخلش میذارید. خب ولی سینه های مرغ احتیاج نیستش، قشنگ میتونه داخل فسنجون بمونه و این 1 ساعت هم با به همراه آبش بپزه. این الان تقریبا فسنجون من آماده شده، چون خیلی خوب روغن پس داده و گردوش هم حسابی پخته، ولی باز بهش 1 ساعت زمان میدم، چون هر چقدر گردو بپزه اونقدر خوشمزه تر میشه و همونقدر بیشتر روغن پس میده و لعاب دارتر میشه. شما اگه از گردوی مرغوبی استفاده نکرده باشید فسنجونتون زیاد روغن پس نمیده و لعاب نمیندازه و این بستگی به گردویی داره که استفاده میکنید. اگه گردوی مرغوبی نداشتید تو 2 مرحله زمانی که در فسنجونتون رو ور می‌دارید که ربش رو اضافه کنید و طعمش رو بچشید، بهش میتونید
تکه های یخ اضافه کنید. تکه های یخ باعث میشه که هر بار به گردوهامون شوک وارد بشه و روغن پس بده. ولی خب چون من این گردو که استفاده میکنم خیلی گردوی خوبیه و همیشه هم چند ساله از این گردو استفاده میکنم. حالا برای کسایی که توی اروپا هستن میگم من از گردوهای لیدل استفاده میکنم، فوق العاده روغن پس میده و گردوی خیلی خوبیه. الان درشو میذارم و اجازه میدم یک ساعت دیگه بپزه. تو این فاصله من میرم برنجمو دم میکنم و وقتی تموم شد بهتون نشون میدم. الان تو این مرحله من یه قاشق از این زعفرون دم کرده رو بهش اضافه میکنم. تقریبا یه قاشق پر شد، کافیه. سمت شمال ایران بعضیا یکم رب تفت میدن، همون اولش همون رب گوجه تفت میدن اولش به فسنجون اضافه میکنم. من اصلا خیلی وقتا اصلا همین زعفرونم بهش اضافه نمیکنم، ولی خب چون میخوایم یه فسنجون مجلسی درست کنیم یکم زعفرون خوش رنگش میکنه. الان نمک و فلفلی هم که داشتیم رو بهش اضافه میکنیم. قربونش برم اومده اینجا زیر پای من خوابیده، ببینید تو خدا همه جا زیر پا میخوابه. یه نگاه هم به فسنجونمون بکنیم. دیگه کم مونده تا آماده بشه. خب اینم از فسنجون ما که آماده است و من الان خواستم از جلو بهتون نشون بدم. ببینید که چقدر قشنگ روغن پس داده و لعاب انداخته. من فسنجون رو میکشم و بهتون نشون میدم. خب دوستای عزیزم همینطور که میبینید فسنجون ما آماده شد. امیدوارم شما این فسنجون خوشمزه رو درست کنید. دوستایی که به روش من درست میکنن حتما تو کامنت برام بنویسن. من با کامنت های شما انرژی میگیرم. لایک های شما کمک میکنه ویدیوهای من بیشتر دیده بشه. و اگه برای اولین بار دارید کانال منو میبینید لطفا کانال منو سابسکرایب کنید، از من حمایت کنید تا بتونم ویدیوهای بیشتری براتون درست کنم. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودید.